به نام خالق هستی. 7 اصل دستیابی به ثروت و کامیابی. فصل 11. روزی که زندگی خود را متحول می کنید. ما تاکنون یک راه طولانی را با یکدیگر طی کرده ایم. در این کتاب من یک سری ایده هایی را با شما به اشتراک گذاشتم. استراتژی هایی که مطمئناً اشتهای شما را برای کسب ثروت و خوشبختی ارضا می کنند. با این حال هنوز باید مورد دیگری را با شما در میان بگذارم. می دانید اگر شما تمام اطلاعات موجود در این کتاب را کاملا درک کنید، احتمالاً خودتان یک متخصص در اصول ثروت و خوشبختی خواهید شد. بدون شک شما می توانید حتی در مورد جنبه‌های فلسفی موفقیت به صورت کاملا تأثیرگذار سخنرانی کنید، اما شما باید در زندگیتان بیشتر عمل کنید تا اینکه صرفاً تئوری‌هایی را بلد باشید. باید اقدام کنید تا اتفاقاتی در زندگیتان بیفتد. دانش زمانی مؤثر است که آن را عملی و پیاده کنید. خب چگونه میتوان شکاف بین دانش و عمل را پر کنید؟ آیا یک بخش سومی هم وجود دارد که به عنوان کاتالیزور عمل می کند؟ بله، خوشبختانه وجود دارد. این بخش سوم احساسات ماست. احساسات قوی ترین نیروهای درون ما هستند. انسان‌ها تحت قدرت احساسات می‌توانند اعمال قهرمانانه و همچنین اعمال وحشیانه را انجام دهند. در حالت کلی می‌توان تمدن را به عنوان کانون هوشمندانه احساسات انسانی تعریف کرد. احساسات مانند سوخت هستند و ذهن مانند ناخدایی که با یکدیگر کشتی پیشرفت بشری را هدایت می کند. کدام احساس افراد را وادار به فعالیت می کند؟ 4 نوع احساس پایه وجود دارد. هر یک از این احساسات کاری انجام می دهد. شما اجازه دهید این احساسات خواسته های شما را تحریک کنند. آن روز شما زندگی خودتان را متحول می کنید. نفرت. معمولا کسی کلمه نفرت را با مفهوم مثبتی بیان نمی کند. با این حال اگر این احساس به درستی هدایت شود می تواند زندگی فرد را متحول کند. فردی که احساس تنفر می کند به نقطه‌ای بدون بازگشت رسیده است. او آماده جنگ با زندگی است و این فرد می تواند بگوید دیگه خسته شدم. این همان چیزی است که من بعد از تجربه تحقیرآمیزم با دخترک پیشاهنگ و کلوچه‌های $2 به خودم گفتم. دیگه خسته شدم. من نمیخوام اینطوری زندگی کنم. دیگه نمیخوام آدم بی پولی باشم. دیگه نمیخوام خجالت بکشم. دیگه نمیخوام دروغ بگم. بله، احساسات ناشی از تنفر زمانی سراغ فرد می آید که فرد خسته شود و بگوید دیگه کافیه. فرد در نهایت از اینکه همیشه بازنده است خسته می شود. او از متوسط بودن خسته می شود. او از احساس ترس، درد و تحقیر خسته می شود. او در سوپرمارکت همسرش را می بیند که مشغول خرید کنسروهای لوبیا است و مرد می داند که چه اتفاقی قرار است بیفتد. او می داند که همسرش به دنبال کنسروهای 67 سنتی یا 69 سنتی می رود و اگرچه مرد می داند که همسرش کنسرو 69 سنتی را ترجیح می دهد، اما خانم او کنسرو 67 سنتی را برمی دارد و او چرایی این کار را می داند. خیلی خوب. می دانید همسرش این کار را می کند تا 2 سنت کمتر خرج کرده باشد. 2 سنت. این فرد که در درون خیلی ناراحت است می گوید من از این نوع زندگی کردن خسته شدم و دیگه نمیخوام اینطوری زندگی کنم.
مراقب باشید، این میتواند روزی باشد که زندگی شما را متحول کند. جملاتی مانند دیگه خسته شدم، هرگز نمیگذارم این اتفاق دوباره بیفتد یا دیگه کافیه می توانند زندگی شما را متحول کنند. هر کدام از عبارت و کلمات مشابه می توانند مؤثر باشند. هیچ چیز مانند تنفر شدید نمی تواند زندگی را تغییر دهد. برعکس، هیچ چیزی غم‌انگیزتر از تنفر ملایم وجود ندارد. فرد شاید بگوید فکر کنم دیگه خسته شدم. چقدر رقت انگیز و بی اراده. در این نوع احساسات حتی قدرت لازم برای حرکت دادن قایق اسباب بازی در وان حمام هم وجود ندارد. تصمیم گیری. اکثر ما به هنگام تحت فشار بودن تصمیم میگیریم و هنگامی که ما به این نقطه برسیم باید با احساسات متضاد آن تصمیم ها مقابله کنیم. ما در جاده زندگی به دوراهی هایی می رسیم. حالا این دوراهی می تواند 3 راهی یا حتی 4 راهی باشد. جای تعجب نیست که تصمیم گیری می تواند برای ما مشکل ایجاد کند. نصف شب ما را از خواب بیدار می کند و ما را مضطرب می سازد. می تواند تصمیم هایی که می تواند زندگی را متحول کند به یک جنگ داخلی تشبیه کرد. ارتش‌های ناسازگار احساسات هر یک با ذراتخانه دلایل خود برای توجیه کردن اذهان ما با یکدیگر مبارزه می‌کنند و تصمیمات ما چه جسورانه باشند، چه با ترس، چه خوب باشند و چه نسنجیده می‌توانند مسیر را هموار یا نابود کنند. من برای شما توصیه زیادی در مورد تصمیم گیری ندارم جز اینکه هر تصمیمی که میگیرید در دوراهی زندگی اردو نزنید. تصمیم بگیرید. بهتر است یک تصمیم اشتباه بگیرید تا اینکه اصلاً تصمیمی نگیرید. هر یک از ما باید از پس آشفتگی عاطفی خود برآییم و به احساساتمان نظم و ترتیب بدهیم. همانطور که یک کارآفرین جوان پس از آن که تصمیم گرفت همه چیز را از اول شروع کند به من گفت من میخوام از شر دلشوره‌هام خلاص بشم. البته شما حتما یک ابزار فوق‌العاده برای تصمیم گیری دارید. درسته؟ اگر تمرینات لازم برای هدف گذاری را انجام دادید، در این صورت شما یک برنامه بلند مدت و کوتاه مدت برای زندگی خود دارید. آن تمرین ها را انجام دادید. درسته؟ اگر هم انجام ندادید خیلی دیر نشده. در حال حاضر تمام کاری که شما باید انجام دهید این است که تصمیم بگیرید با اشتیاق مناسب عمل کنید. اشتیاق. چطور میتوان اشتیاق را به دست آورد؟ فکر نکنم بتوانم به این سوال پاسخ مستقیمی بدهم، زیرا راه‌های زیادی برای این کار وجود دارد، اما 2 چیز را در مورد اشتیاق میدانم. 1. اشتیاق از درون سرچشمه میگیرد، نه بیرون. 2. عوامل بیرونی هم میتواند باعث اشتیاق شود. تقریبا هر چیزی میتواند باعث اشتیاق شود. این مسئله مربوط به زمانبندی و آمادگی فرد است. میتواند آهنگی باشد که به فرد انگیزه میدهد. ممکن است یک موعظه به یاد ماندنی باشد. ممکن است یک فیلم، گفتگویی با یک دوست، درگیری با یک دشمن یا یک تجربه تلخ باشد. حتی یک کتاب مانند این کتاب می تواند مکانیسم داخلی را تحریک کند و باعث می شود برخی از افراد بگویند همین الان می خوامش. بنابراین هنگامی که به دنبال دکمه های احساسی اشتیاق خالص خودتان هستید، به هر نوع تجربه مثبت در زندگی خوش آمد بگویید. برای محافظت از خودتان در برابر تجربه زندگی به دیوار پناه نبرید. همان دیواری که ناامیدی ها و همچنین نور آفتاب تجارب غنی را نیز دفع می کند.
بنابراین اجازه دهید زندگی شما را لمس کند. لمس بعدی می تواند زندگی شما را تغییر دهد. اراده می گوید من آن را انجام می دهم. این جمله از قوی ترین جملات در زبان انگلیسی است. من آن را انجام می دهم. بنیامین سیاستمدار بزرگ بریتانیایی زمانی گفت هیچ چیز نمی تواند در برابر خواست و اراده انسان مقاومت کند. خواست و اراده‌ای که تا رسیدن به هدف هر کاری می کند. به عبارت دیگر زمانی که کسی بسیار مصمم است تا کاری را انجام دهد هیچ چیز نمی تواند جلوی او را بگیرد. فرد کوهنوردی میگوید من از آن کوه بالا می روم. به من گفتند که این کوه خیلی بلند است، شیب زیادی دارد، پر از صخره است و صعود کردن از آن خیلی دشوار است، ولی من از این کوه بالا می روم. این کوه مال منه. من از این کوه بالا می روم و شما به زودی می بینید که برای شما دست تکان می دهم و یا اینکه هرگز دیگر منو نمی بینید، چون تا به قله کوه نرسم بر نمی گردم. چه کسی می تواند با چنین تصمیمی مخالفت کند؟ هنگامی که با چنین اراده آهنین مواجه می شویم، من می توانم زمان، سرنوشت و واقعیت را ببینم که با عجله جلسه را تشکیل می دهند و در آخر می گویند ما نیز باید اجازه دهیم او رویای خود را داشته باشد. او گفت یا به قله می رسد و یا اینکه در این راه می میرد. بهترین تعریفی که تا به حال برای اراده شنیدم مربوط به دختر بچه‌ای در شهر فاستر کالیفرنیا است. مشغول سخنرانی در مورد موفقیت به گروهی از بچه‌های باهوش دبیرستانی بودم. پرسیدم چه کسی میتواند معنی اراده را به من بگوید؟ چند نفر دستهایشان را بالا بردند و جوابهای خوبی دادند. اما آخرین پاسخ از همه بهتر بود. یک دختر خجالتی از آخر کلاس بلند شد و با هیجان زیادی گفت من فکر می کنم اراده به این معناست که به خودتان قول بدهید هرگز تسلیم نشوید و دست بر ندارید. خودشه. این بهترین تعریفی است که تا به حال شنیدم. به خودتان قول بدهید هرگز تسلیم نشوید و دست بر ندارید. در مورد آن فکر کنید. یک کودک چه مدت باید سعی کند تا یاد بگیرد چگونه راه برود؟ چه مدت منتظر میماند تا بگوید دیگه بسه، وقتت تموم شد؟ میگوید این حرف دیوانگی است. البته که دیوانگی است. هر مادری در این دنیا میگوید بچه من تا زمانی که راه رفتن را یاد بگیرد تلاش میکند. جای تعجب نیست که همه میتوانند راه بروند. در اینجا یک درس بسیار مهم وجود دارد. از خودتان بپرسید چه مدت باید تلاش کنم تا رویاهایم تحقق یابد؟ من این پاسخ را پیشنهاد می کنم. تا هر زمان که طول بکشد این تمام معنای اراده است. عمل. دانش به همراه احساسات برای با عمل است. عمل کردن آخرین بخش فرمول است. عمل عنصری است که نتایج را تضمین می کند. فقط عمل می تواند باعث عکس‌العمل شود. علاوه بر این تنها عمل مثبت می تواند باعث عکس‌العمل مثبت شود. تمام جهان دوست دارد به تماشای کسانی بنشیند که باعث می شوند کارها اتفاق بیفتد و این افراد پاداش خود را می گیرند. یک گفته معروف می گوید ایمان بدون عمل هیچ سودی ندارد. کاملا درست است. من مخالفتی با تلقین کردن به عنوان ابزاری برای عمل کردن ندارم. این تلقین ها با تکرار و تقویت یک برنامه می تواند به ایجاد نتایج عالی کمک کند، اما مرز نازکی بین
ایمان و حماقت وجود دارد. می‌دانید تلقین بدون عمل آغاز خودفریبی است و در مسیر رسیدن به رفاه چیزی بدتر از خودفریبی وجود ندارد. مثل اینکه مدیر اجرایی از جلسه فروش خارج شود و بگوید قصد دارم در این تجارت بزرگترین شخص باشم، اما پس از آن هیچ تفکر، نظم و انضباط یا عمل را پشت حرفایش قرار ندهد. این فرد شاید حتی بخواهد برای دیدن طلوع آفتاب به سمت غرب برود. 4 سوال. همچنان که به پایان سفر خود می رسیم، من سوالاتی دارم که می خواهم درباره‌شان تفکر کنید. سوال اول: چرا باید تلاش کنید؟ کودکان اغلب سوالاتی می پرسند که با چرا شروع می شود و این هم یک سوال مهم از این نوع سوال هاست. چرا باید زود از خواب بیدار شد؟ چرا باید اینقدر سخت کار کرد؟ چرا باید این کتاب ها را مطالعه کرد؟ چرا باید دوستان زیادی داشته باشیم؟ چرا باید اونقدر راه دور رفت؟ چرا باید آنقدر پول درآورد؟ چرا باید آن مقدار را بخشید؟ یک سوال دیگر: بهترین پاسخ به این سوال چرا باید تلاش کرد است و این سوال این است چرا نباید تلاش کرد. به غیر از تلاش کردن می‌خواهید با زندگیتان چه کار کنید؟ چرا نباید ببینید تا کجا می‌توان جلو رفت؟ چرا نباید بدانید چقدر می‌توانید درآمد داشته باشید؟ مطالعه کنید و با دیگران سهیم شوید. چرا نباید ببینید به چه کسی می‌توانید تبدیل شوید یا تا کجا می‌توانید پیشرفت کنید؟ چرا که نه، به هر حال شما تا زمان مرگتان در این دنیا هستید. چرا تا آن زمان با سبک و شیوه خوبی زندگی نمی کنید؟ سوال سوم کمی فراتر می رود. این سوال می پرسد چرا شما نه؟ بعضی افراد با یک زمینه محدود کارهای باور نکردنی انجام دادند. بعضی از مردم آنقدر خوب کار می کنند تا همه چیز را ببینند. چرا شما مه صبحگاهی را در جزایر هیبرید اسکاتلند تماشا نکنید؟ چرا شما تاریخ برج لندن را ندانید و اسرار پنهان اسپانیا را کشف نکنید؟ چرا شما ناهار را در یکی از بهترین کافی شاپ های جذاب پاریس مشرف به شانزلیزه میل نکنید؟ چرا شما نه؟ هیچ چیز مانند راه رفتن در تالار آینه ها در کاخ ورسای یا نگاه کردن به تابلوی مونالیزا در موزه لوور نیست. چرا شما دریای کارائیب سوار قایقرانی نکنید؟ آیا می دانید بهترین صدف‌های میامی در کجا هستند؟ من می توانم آنها را به شما نشان دهم. چرا شما در خیابان 5 نیویورک خرید نکنید یا در والدورف یا پلازا یا کارلای اقامت نکنید و قاز کباب شده نخورید؟ چرا شما به هنگام غروب آریزونا نوشیدنی نخورید؟ چرا شما از تمام زندگی لذت نمیبرید با اینکه میدانید این پاداش شما برای تلاش منظم و مداوم است؟ چرا شما نه؟ و در حال حاضر دوست من، این آخرین سوال من برای شماست. چرا الان نه؟ چرا آینده‌ای بهتر را به تعویق می اندازید؟ از امروز دست به کار شوید. کتاب‌های جدیدی بخرید. برنامه اهداف خود را با دقت تهیه کنید. 1 میلیونر را برای ناهار دعوت کنید. راههایی را جدید برای افزایش بهره‌وری، توسعه یک سبک زندگی سخاوتمندانه همراه با عشق پیدا کنید و تلاش تازه‌ای را برای باور به خودتان انجام دهید. حرکت کنید. در نهایت از خداوند کمک بخواهید
بله، من اعتقاد دارم که موفقیت‌های آینده به خودمان بستگی دارد، اما همچنین می‌دانم که همه ما نیاز به تغذیه روحی داریم، به ویژه هنگامی که با دشواری‌ها مواجه می‌شویم. داستانی در مورد مردی وجود دارد. این مرد یک عمارت سنگی را تحویل گرفت و طی 2 سال آن را به باغی دوست داشتنی و پر از گل‌های زیبا تبدیل کرد. شهرت این باغ در همه جا پیچید. مرد مقدسی این توصیف‌ها را شنیده بود و به دیدن آن باغ آمده بود، اما او همچنین می‌خواست مطمئن شود که باغبان خالق اصلی خدا را فراموش نکرده است. بنابراین او گفت: باغبان، خداوند قطعاً با این باغ زیبا به تو برکت داده است. باغبان فهمید و گفت: حق با شماست ای مرد مقدس. اگر به خاطر آفتاب، باران، خاک و معجزه دانه و فصلها نبود، چنین باغ زیبایی قطعاً وجود نداشت. اما شما باید این مکان را چند سال پیش می دیدید، زمانی که تنها خدا مالک این مکان بود و کسی آن را به این شکل در نیاورده بود. خداوند نعمت زندگی را به ما عطا کرده است، اما این بستگی به ما دارد که آیا از قوانین الهی برای خلق کردن و پیشرفت استفاده کنیم یا نه. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.